کمی هر کسی که دوزاری بر مادرت برو برو مادر خود نخو مادرت هستم نخو میدهید نیستم بر از نمو بچه این بتمد هر تاکه تر بشانمد حالا بچه دیده نگو بچه زارش کفی ترقید دیده من میفهم یعنی چه سرمه ورزن بیای بابایی کنه دمو قدر بالا هنوز هیچ گپ نشده هیچ گپ نشده چطور نشده با که برو شیرینی بگیر میکفه میترقه انفجار میکنه میگه چه سرمه زنی برامد مادرت بود یا سنم مادر نالتی دو زد رفتی فهمیدی؟ بیازو رفته تدابش از ترا مادر تربیت صحیح نکرد کله کته کمی چرا دوزی میکنی چرا کار نمیکنی کله کته را سر خدا گرفتن نمیتونه نمیبینی ما که میگم که مادر دگر رقم است دگر رقم است حالا که دختر پیدا کرده که ما گوشت کارت گشته چی شده حالا شش تا او روز که مریم قصه میکنم ما چون مرا میگن که تو یعنی بدفعلی میکنی و که تو در قصهش نیستی بدی و که تو بسیار رفتار خراب میکنی و که تو ما چون هزار گپ دیگر در پشت مزد کنم بیاده پیتر سی که تو خیر خودم میکشه مانده و دوزی سی که تو مادر زهان مادر جان ماشاءالله صداش چی شما مادر جان انشالله خدا مهربان است که معایناتت پاک باشه ای بار مادر جان توکلم به خدا بچیم این دفعه خوب پریز تا گرفتی بچیم دیگه باید بینیم که چی میشیم نه رنگ رو خود ماشاءالله خوب است تک دکترم خبرای خوش به ما میده دوای شما در پشتم باشه هیچ چیز نمیشه خب میگم نه دیگر خونی نکن خدا خوش نگاه کن کجا بشینو بچه بریم اینجا اینجا بریم ما که دکتر معاینه کنه تو اینجا نشینی نه بیا اینجا بیا مادر سلام دکتر صاحب سلام علیکم دکتر صاحب تشکر سلامت باشین قربانتان سلامت باشین دکتر صاحب خود چطوری شکر فضل خدا خوب هستیم دکتر صاحب یک بار معاینه میکنی دکتر صاحب دیگه انشالله بهتر شده باشه نسبت به دفعه قبل تشویش نکردیم نه دیگه تشویش نکردیم خدا دیگه تشویش جگر خونی رو دور داشته اگر میخواین که سلامت باشین دیگه فشارتان بالا نره کوشش کنین از تشویش دور باشین سلامت باشین دکتر صاحب من خود میگم میشه تشویش نکن مادر از با چی نمیکنم هر چی نباشه تشویش خدا داره مشکل نمی‌سازد. سعی کن تو آرزوشان رفت قربان معطل نکرد که امام بیایه که چی ضرورت نشه بیاد از اون خیر نادیدی دیگه نیست خیر
اونه او کی میم روشن میره گشنام شدیم کشکاشلو خودش یک چیز مزدار برم پختن میکرد شفاخانه چیز کار نشه یا کارش از زنگ میزنه یه در برملت خواست نشان داده دختر که من باز آمد نشان میفهمم که بیاد خستگی کار زیاد است در کار میباشم از اون خاطر میشه اول نامد باشه بر من در این وضعیت خانم کافه من خوب بوده ده وضعیتش خراب نبود دکتر که فقط در معاینات بیاره میشه دروازه آمدم سمیرا جان خوش آمدی خوب هستی؟ ساعتت خوب ساعت من بخیر آمدی؟ بخیر باشید خوب هستی؟ پدرم چون کس نیست؟ نه نیست بابا خود تن آمدی؟ خوش آمدی خوب هستی انشالله؟ خانه خیرتی بود؟ همیشون خوب بودن؟ خوب بودن خوش شکر خوب بودن خودت خوب هستی؟ والا خوب هستم کلاس کرده رفته آرزو خانه کاکایم پیش دکتر بختر که گفته بود یک بار به معاینات بیاریشانه بیا یک هفته از گرم است خوش آمدی چرا رفتن آنها؟ وقت رفتن خوشیدم روز دم خوب وقت آمدی تو بیش خیلی ممنون آمده که اول برخواد خب بیشی من تیار نه نه بیشی خسته شدی تو آمدی خب بیشی بیشی زمین مشکل نیست خیر مشکل نیست بیشی تو کنم نمیاد ببخشید خوش میکنم خب کشتن شده بیش نام دارد من بلبل مجبور میکنم اینجا هرچی کنه باشه هفته و گرم تیز بکنم او بیدم بر چیز دیگه نه والا از کار من هم زیاد خسته بودم برای آزان اول که میرد پیش دکتر چه خوب هوای تازه است اولی هم جارو کردنی نیست دیگه امروز این طرف اولی خوب است یک ذره کلام است آزاد است آدم میآید هوای تازه میگیره درخت کام بیخی خشک شده او نیست جمع کردم جارو کردم ماما سلام زن ماما آمدی؟ علیکم ها بچه خوب چی وقت آمدی؟ وقت آمدی من خانه رام جارو کردم جمع کردم جنگلی ها را اینجا آوردم انداختم خیلی ما هیچ خبر نشدیم تو آمدی تا جان بیخبر هستی خدایا چی کنم از یک طرف اونجا مادر اومدیست وقتی شب دیدم در جیم فردین پیسه بود لیکن اگر این پیسه رو کوی رقم کنم خدا جان مال میای میگه مرا پیسه بدی که من ایت میخرم اول رقم میخرم پیسه است یا چشم مادرم بخوره خلاص دیگه که انرژی بیار مچمازی بیار ازی بیار نه یک چند پیگان که نبیم نبیم تار بسته کنن و ما یاد نمیدیم تیش رو بچه سار ساتمشون خونیست خدا کنم نباشه ساعت که بیایی این حال بگردی بگی پیسه تو از کجا کنم پیسه چی من کار میکنم پیسه بتم تیر شده گه یا الله شد
بس خلاص کار جور شد. خب پیران شد پوشیدم اینا میرم بپوشم استکره میبرم اینجا اگر بپوشم پاس کنم تارم پاس کنم که اینا رو میگه چی میگیریم خیاطی. خدا کنه که بگویم من از پیسه بده برم پیش مادرم. خدا حالا میم که میمانه او را مجبور او را تنهایی کجا باشه و برم بگویمش سرم خانه است بگویم که یک جان پا بر ما بده ما برم یک دفعه پیش مادرم. خدا چه قیامت است سرم. از یک طرف یک سر آدم جنجال میره از طرف دیگهش. خدا کنه اجازه بده من یک دفعه پیش مادرم برم یک دفعه خونه. خانم نیست خوب خانم چی کنیم؟ پوشیدم کالای نمون بگه کالا چه کالا چک شدم؟ تو چرک بوده که بایی میداد گرفتم میره پوشیدم نو دیگه باش برو باز بشی. بیفردین؟ نه گفتم ما چند پا داشته باشیم بر ما بده یک دفعه برم پیش مادرم. ما بانک هستم. خب نگفتم خب گفتم اگه داشته باشی. از کجا کنم پیسه من؟ کار دارم بار دارم. چرا آره بیری خانه ما بود؟ آره دیشب خدا جیبت بود پیسه حال کجا شد؟ کدام پیسه دیوانه هستی؟ خواه دیدی چی دیدی؟ پیسه چی؟ کار چی؟ حالا با کل این دروغ میگی بزن تو دروغ میگی. چرا دروغ بگویم؟ خب من میگم پیسه دیدم در جیبت. تو باید کنی که جیبای مرا تلاشی کنی. تلاشی نکردم. خواهی چطور میگی دیدم؟ تو چیکار در جیبای من دست میزنی؟ بازشار میخوای خانه ننی میره برم دیروز پری روز نوردم تا روز نوردم. پری روز چی؟ چقدر روز تیر شد؟ شد که شد. چیگه پس میری خانه از 24 ساعت؟ شور میخوری میریم باز پیشلون کندر میری؟ میری کرو ببینی؟ تا جان بی خبر هستین که ایران وانین نظر فکرتا نبگیرین وشتا نبگیرین کوچه را چار پلا باز میمانه اگر من یکی آدم پیدا شد خانه مرسی سپیولا کنم باز من چی کنم؟ نه کسی خود نمیه اوقا یک کس بیای ما میفهم خبر میشیم تو من کلی داشتی چی بلا؟ من کامدم خبر شدی؟ نه دروازه پیش نبود؟ نه چار پلا خواست بود. مچوم خیلی به نظرم پیش بود. مادرت کجاست؟ خانه است. برو تو مادرت صدا کن برو. خب خدایا چه مردم گیر آمدیم مردم باش که از من شهر بیتر است که فکر خواهد مادر دروازه بگیره از من که اشغالی شلمانده خالی خواب بودم باشی چوبه کار جمع کنم من از دختر بیپروا اینجا کل شکوت که این زمستان میشه چی؟ خب مادر چی کنم میشه؟ من صدا داره؟ چی میگه؟ قلقی بر صدا میکنه چی بر از بیقی؟ سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستی؟ چیزا خوب؟ یا نه که جور شکر تو خوب هستی؟ کارم داشتی؟ بشی همین دانه به سر آره یک دفعه زمین چاک بشه تو یا بینش مدرایی کجا آمدی کجا رفتی چرا یکی نگفتی که من میایم من رفتم که اینجا دلم طاقت نمیکنه زوریم در ترقیدن میرسه اینجا هم که آمدم که بچه اجمالی علاق من نان نداشت خیلی آمدم گفتم برم که بچه گوش نمیمونه چی کنم خیر باز نان شاوردی برش که نان خریدیم از نیم کیلو گوشت گفتم آدم شروع کردم چیش خورد نیم کیلو گوشت گرفتی از کجا کردی پیسه بی حالا خیلی بیخی گدایی خو نمیکنیم که گردیم نیم کیلو گوشت چند میشه دو نیم صدر پا میشه زیاد خو نمیشه نیم صدر پا هم در پیش نباشه در کجا سر کنیم حالا شکر دادن بچه دارم کار میکنه اگه مقام نداشته باشم دیگه بینی ما بودی یک مقبه پیسه و دیگه غریب غربه باشم قف خواهد دیگه با شکر داریم مقام سر ما سرخ نرو دوا خوبه دکتر خوب هستم دکتر صاحب دیگه فشارتم بالا نرفت. دیگه نمیفهم دکتر صاحب یگان دفعه سرم دور میزنه با مو خاطر می دفتره منظم استفاده کرد. بله چطور است فشارش دکتر صاحب؟ فشار خوب شده. نرمال است؟
خوب است اکسیژنش هم خوب است پلسش هم ریت قلبش کلش منظم درست بازم یک نقصه تقریبی برات میتونم که دوات ادامه بدی. خدا را شکر مادر جان این بار اینا خوب است که قربان یک تا نقصه سلام تقریبی برات میتونم درست است انشالله دفعه بعد دیگه دین گل باره خوب ماینات خونی نشته نمیکن یک مردگان مارش ماینه میکنم که دفعه قبل ببینیم که چطور نتیجه رو داد. صحیح دکتر صاحب درست است دکتر صاحب تو بیشی مادر جان من نسخه را بگیرم یک بار دکتر صاحب یگان دفعه دلم تنگ میشه اما بعد باز ماینات میدم ببینم از اون بود دقت آیا این دفعه چقدر تغییرات آمد درست است؟ تیر در لابراتوار ببریم در نقطه هم برد میدم که دقت هم بر اون دواشون میدم درست است؟ صحیح دواش از طرف شو میخوره و نمو زیاد ضعیفش کرده مگم دکتر صاحب نقصه قبلیش هم آورده من نظر بر میبینم دوای به خاطر که خیلی ضعیف شده نقصه قبلیش هم هست که مادر آوردی؟ آوردم بچه پیش مثلا ما ببینم باش تو بچه میگه مانده کن این خو ماینات دیگه ماینات تا اینجا لابراتوار ببرم تیر لابراتوار ببر این دواخانه ببر دوای دیگه که بیایم این نقصه شانه صحیح این نقصه شانه این دکتر صاحب نسخه سابقش همون دوای شوش تغییر بده مادر خیلی تو هم اینجا باش ما برم یاره لابراتوار تسلیم کنم نسخه تام بیارم صحیح؟ خود درست است صحیح بیا خیلی مادر خیلی نقصه پیشی ما باشه با ما میتونم خواه تو برو خیلی مامی خب ماینات خون تا اونجا در لابراتوار انجام بدی باز تو یک جا یک بشی باز من نسخه تا میگیرم خود صحیح باز من ختم تیران چی تیار کردم من که بدل دامست نیست دیگه زماره کنم نه آقای پانت من کم چی یک پونست نخورد چرا خواهد که غیر تاپک خیلی دختر خیلیت خواست میگیرم چای من دیگه برات خوب تو مشکل باید بخواست از کارای پدر که خسته شدیم به خدا چیزی گفته؟ یک قسم پدر تغییر کردن اول که قسم نبود میدونم میفهمم برو که فهمانده قدر تغییر کردن چیزی که بد داره داره؟ حالا باید اینم اینجا تو هستی خب میفهمی که یا کدوم مرد بیگانه ندارن نه کدوم کس بیگانه نیست اول که نظام اینجا مرا چند روز پشت چلا شد که بخیر بریم از اینجا بخیر بریم من خانه خورم آخر خیست از اینجا رفتیم اونجا برده که خوارش هم نیست همید نبود خانه خورت جای رفته می؟ نمیفهم که پدر کی میفهمانه کی فهمانده کی قدر تغییرش داده این خواه و رقم نبود من نمیفهم چرا امرای من سرچی چیز جنجال کرده این گفت رو بالا شدی چیز گفت شدن جنوازی برای بگو خب باید میگم به سر زمین اینم قدر گفت رفتن من جنجال میکردیم اینجا خیلی میجا خانه خوشوی توست نه خیلی خیدگیری میکنه که نرو جایی اینجا چرا اینجا میباشی چرا اینجا میباشی بریم خانه خورم خانه توست اینجا خانه که نیست من نمیفهم چطور کنم من خسته شدیم بخواست خاطر از کارهای پدره پدرم چطور تو کارا رو میکنه تو خیر تو جگر تخو نکن سمی جان تو بگی نان خب بی که باور کن بخدا چطور خراب شد تو من خسته برده اونجا و باید سیک اونجا خورش نه من چون به نظر منو برون دختر امید میفهمانم
وی کم کلمه چپ شده بود کم کلمه چپ شده بود غیر اونم مو شاید میفهمونم من 100% سر از نه خب از مادرم خود نیست که باید سازو کنه. سمیر جان خودش میفهم عقل منطق داره. باز تو خانه میشنسی کدام بیگانه نیستی که کدام چیز باید درش موقت نخواهی کار کنه. باز او خودت را میشناسه و خوردادی خودم میشناسه. بیاد خانه داماد لکندر قرار جا گل سرسبت آمده و جشیشته مادرت مریض امیان نیست. مادر تو تنها دمیج آمده و چقدر جان سر با انداختی که بریم خانه تناس مادر آمدم دیگه خوب کردم آمدم. مادر خانه بود تو سر مادر جای است مادر ما هیچ است. مادر تو که دختر خدا داد هیچ شد دیگه خلاص شد از اون خانه خلاص هستی دیگه مربوط تو خانه نمیشی مربوط اینجا شما میشی. دختر فروشی است که یک دفعه گرفتین دیگه گپ خلاص از داره. بیاز خلاص هست. هیچ حق نداره بره. چی کنی خانه مادر خود نرفتی چی میکنی؟ مادر جور تیار است. مادر تام جور تیار چرا پالیش میشینی 24 ساعت؟ خب حالا خانه نبیم. و هم خانیم است. نمیری خانه دیگه که خلاص شور میخوری خانه نمیری خانه. خب باز تو پیسه پیش تو چی کردی؟ پیسه چی بود دختر؟ چرا موقع میگی پیسه؟ پیسه چی؟ کدام پیسه؟ حالی پیسه خیلی جیب تو چی میکنه؟ جیبای من تو زدی؟ دست نزدم گفتم دیدم در جیبت. چه قسم دیدی؟ حتما دست میزنی که همون دخترای چی باره؟ دختره چی واری؟ هم زنایی که شب خواه میکنن صبح پیسه خواه میبینن تا هم میترسی. بیا این سعی که آدم دل چیز نگرده. فهمیدی یا نه؟ ما ترشانم که باش که فکرت بگیری سنودن در دروازه و یا آمدیم که هیچ کس درک نداره. کلی خپیش کم که سر صدای شما نیستم. آمدم قرار خانه جمع کردم جارو کردم سطره کردم ظرفا را شستم هیچ کس خبرم نشد. آدم خطا نمیکنه خورک. تو را دخترم دید که تیر شدی آمدین اینجا یکی هم خود ما میبینیم که تیر بیر میشی دیگه تو یک دقیقه نیست 24 ساعت میری و میایی دیگه مرتبونه میره کار داره دیگه یک کار موقع نکرد پس میه حال مرد خبیم پیشو تو ساچم کجا میری پرسان کنم دیر ما که اگه ما میره نیافتیم خیر گل خندیره والا دیگه آدم اینجا هم خانه گره و بگی هم مرد قردق اول صاحب خانه را بگی دیگه تو خانه همیشه قربان سرشم باز تو بیگانه نیستی یا انگیم هستی. حالا خب ما میگم که فکر تاسون خانه بگی در دروازه بگی یک آدم بیام یک میگه خانه مرچه را شکنم طوفان است هم یک توشکای ما ببره من از کجا کنم در جور کنم تو چی داری من چی دارم اما توشکارم که ببرم و دوست بس خادم قات توشکا یک چند پیدگام خاطر من خواگو پیدا بر یک پخته خوبش بخری این پخته از چی بلا پشقل گوسفند آره معمولا میخوام پشقل گوسفند دال دایی وقت از کجا میشه کلولا شکلش بیازه چیکار میاد تو توشک صورت قرار چون نکو گمش کن مرغ کرکر نکن اینا حالا می تو که آمدی همینجا کل یکی نگفتی که من میرم خانه خود طلای دختر گم شد تو دست را گرفته کی من را دست گرفته؟ نه بخیر من از همون خاطر میگم که ما در اون خانه نمیریم کنیم خود ننهش هر کاری ها داره میکنه باز یکی را قایم میگه دیگر را قایم میگه دروغ میگه هر دفعه پیسی از گم میشه گوشت از گم میشه طلا از گم میشه این خاک دست سر از این شوی بیکار از زن الان زن بیکاره خاک دست سر زن و زن نیست که هرچی سر را باشه اینا طلا گم شد زنده طلا گم شد یگانه شد خانمو بخش نداره؟ ینگی در شفاخانه رو شد یکی زنک زوف که چار دست اما خودش خود میکنه سایکو زن بیادر جان سایکو پیسی یادم طلا یادم از خود بکس داریم قلوب داریم کلی داریم اتخانه ما کاروان سرای نیست که در بگیره و بره چی رقم از بیخی من دیگه ایران میمانم در سر را میمونه چیز خدا هیده پای من اشکنه خودش این کارا را میکنه یا اونو چربک هم این کارا را میکنه داماتش چرا چپت آمدی پت نامدم کلگی دید ما چپن ما پوشیدم برامدم کلگی میگه ما یکی ما ندید کلشون در دالیز بودن که ما برامدم چپنک ما پوشیم بود من بریم که بچه نانو نداره کلگی میگه دختر باز میگه مچ ببویم رفت مچ خیلی تو اینجا بشی من از خیتم درست از دخترم برو نه بچیم نه دلم نمیشه آرش تو اینجا چی میکنی؟ حقا تو بی وفا بودی؟ همه چی بدی ما بر تو رسیده بود
تو اینجا چی میکنی؟ من اینجا مریض بودم، من خونم معاینه مریض میکردم. هستی؟ ها تو اینجا نفر از بیا این بغل بیا اینجا کار دارم بیا. چی بدی ما برات رسیم که تو من بی غیرتی کردی؟ چرا؟ کدام گناه کدام خطا؟ چرا تو ناجوانی کردی کتاب؟ برای چی؟ باز گپ میزنه. چه رقم گپ میزنی کتاب؟ باز میبینیم یک آدرس خانه جای چیز شماره داری؟ ها بگی شماره تو بخونم یکی سرازی چی تیر میشه چی تیر نمیشه. لطفا بگی شماره بگو. 0793 خوب است. ورده نظر به می نسخه از دکتر صاحب. تشکر. خانه کجاست؟ خانه در ماتوقلا درست است. یک دقیقه به مادر لطفا فهمیدم مریض دارم باز مبرد دارم. صحیح مادر این کاکا کی است؟ ما گفتم اینجا بشین تو اینجا چی میکنی؟ ای کاکا مریضی داشت از خاطر مریض خود پرسان کرد اشکوبر ما گفتم چرا گیان کردی؟ حال تو خود دکتر نیستی که از تو پرسان کرد؟ خب ایت بچه ماما دارم چرا مادر بگو برم چی پت میکنی؟ نه چیزی نه از خاطر مریضش گفتم خدا کدوم مریضی داری دکتر با ما نمیگه؟ نه بچه برو مریضی خود اما فامیلیش بود کی بود مریض بود جگرم بر از امو خون شد بچه هیچ کدام گپ نیست بچه نکو گیان مادر باز مریض میشی. این دوایی تا گرفتم باش که به دکتر صاحب نشان بدم باز بریم خانه. برو صحیح دوا خود دقیق پرسان کن بچیم خب صحیح دکتر صاحب معاینات خونش مانده. خیر از معاینات خونتان یکم طولانی است زودتر آماده نمیشه فردا انشالله بخیر نامه بر معاینات دیده نقصه تقریبا می دوا رو ببین صحیح داده یا نداده تطبیق کنیم برش درست است مادر جان یک بار بیار که امرش گپ بزنیم بگم که تشویش نکنن صحیح درست است از تشویش دور نگاهش میکنن از فضایی که دلتنگ باشه دور نگاهش میکنن انشالله قابل تشویش نیست. صحیح دکتر صاحب متوجهش می باشیم. تو نان دیگه تو خود جگر خون نکن چون تا خانم خیرت ممره پدرم گپ میزن چون تو کار کنم یک نمیفهم چرا تو میکنه ولی رقم نبود خب کم اکسیلام شده یکی خاطر جنجالات رسید نمیگه که مشکلات پیش آمد حالا باید جنجالات صحیح سرکولایی است من نمیشه یک چند روز بعد از عرصی شما بودم که آرزو نوارس است کار کنه بعد از مادرش بیچاره مریض است اون دیدی حال باز شفاخانه رفتنی آنی خیلی بسیار کمک کردیم برای ما بزامت یک گپای بر من زد یک گپای زد که بویم باور نمیشم گذشته مرا در روی ما پوینج مرا دیگر بخون که اون روز خسته مجبور شد کدش رفتم اون یه بار که خونه خوارش درک داره نیخوار زادش نه پدرم خوب کار نکرده والا چطور تو کار کرد فقط من کس چیز فهمونده باشه چیز گفت تو بالا زده نه آدم مرد چقدر کلام باشه یک کس پیشی بخونه بوگه اونمو گپ باور میکنه یعنی تو خب میکنی پدرم از اول زندگی خود نبود تمرید رویش خود نبود فرق میکرد خب من بودم رو میگم نه دلم از امو خاطر درد میکنه که اول رقم نبود اول رقم کده این خیر تجربه تا خونه قسم میره جان ممرش گپ میزنم چرت خراب نکو میشانه ممرش گپ میزنم مشکل چی هست هر مشکل که باید تو درش میکنی دیگه باز در خانه تو چیزا میشه تو را قبول کنه کدما خو بخی این تو شده و نه تو خوب کردی که برای من مشوره کردی سمیرا جان من بهش گپ میزنم هر چیک نباشه برک از دیگه یاد نکو این جنجال امروز است صبح نیست باز هر چیک نباشه کسای دیگه خوش خواهد شد خود کسایی که در بین از جنجال شد باز جنگ زنشوی خو یک مثال داره میگه سوتی بی‌رنگیسته صبح شما باز یکی میشین باز دیگه برشان یک دلیل پیدا میشه خوشحال میشن کسایی که در فامیل از اتفاقی افتاده بدون از اون جای نمیال آمدم چرت زده بخواد نفهمیدم را چه رقم اومده خبر نکردم زندگی نه کاش که بچه دفنی قار نشه نه باشه گفتم که میرم اینجا خیلی مثلا زیاد بخون نکن
هر کس باشه جگر خون میشه باید. عمیمون نبوده سعی کن. خدا چی کنه خیلی پدر مفت کارا رو کرده. احمد خونه اونم مو دختر احمد. اینه همین که نمی خدا شاید چپ واجد شده آرام بودی؟ هسته. به قدر بینی دعوت خوش بود. چای طبیعی تو خود را بیسن جا. خوش نگاش کنید. ریقم روحیه برش بده که سلما جان که رفته جای دور نرفته. جایی هست که خودش خوش هست. مادر هم از تشویش دور نگاه کنیم دیگه مشکل جدی نداره. کوشش میکنیم دکتر صاحب. دواج استفاده کنیم. ببخشید زحمت هایتان دکتر صاحب. خوش میکنم گفتنی. تشکر. به خاطر معایناتش با سبا میایم. درسته. روزتان بخیر دکتر صاحب. مادر گفتم پرسانش کردم. خب چی گفت؟ مادر چرا؟ هیچ علم تالا چشم ماما تو او میزن نمیفهم. مگه تو بیشتر خود جور بدی؟ بچه نه هیچ گپ نیست بچه یک خود خویم برات معلوم است که دل میاد برای یکی که غصه کنه دیگه معایناتت خوب پاک بود خدای نکرده خودم مریضیام نداری. شکر بچه خوب شد که معایناتم پاک شد بچه. مادر بیخی تغییر کردی چی شده؟ نه بچه هیچ گپ نیست. تو خوشحال بودی تو بیشتر. بچه خود خامون نفر کاکا کمبخ جگر مرا خون ساخت. چشمای دیگه چیز میگه مادر. نه بچه هیچ گپ نیست. خالی پس برام بگو دلت ننداز. نه هیچ گپ نیست بچه. غیر این کلیم موتورسیکل اگه دوم چیز باشه ما ورق قصدار هستم از مردم بگی اگه دیگه چیز پیدا کنی جو کردی نید دادی حتما ماسک بو اینا که یعنی تو شوی داری که ماسک در جیب خود نگاه میکنه توی را پای این شخص قزینی را شنیدی خیال پیسه کردی پیسه خواهم میبینی هستی نمیبینی اینی پیسه نیست ورق هست شرقه که میکنه توی این زمین ورق هست از دیگه چیز نه نید دادی دیگه حتما نه در مادرم دادیم نه پیسه پیش ماست نه دیگه گپ زیاد هم نسم پیش ما هیچ پیسه نیست و شور میخوریم دقیقه نگو که من میرم دیدن مادر میرم خانه مست اونمو سرما پیاز بد خورده بیخی بد میخورن بد بخورم نانی تو خیلی سرما بد خورد خب بد خورده خب بخی برو خانه نانی تنها برو من هم میرم نه رو تو کس نه شور نمیخوری از جفا میدی من خودم میرم بیرون کار دارم پس میرم شور نمیخوری من پیسه هم ندارم زنگ معلوم است که بیرون میری بیرون بس 4 ساعت بریم آدم به پیسه نمیره دیگه پیسه در جیبت است خدا میدان در کجا پت کردی به پیسه میرم قدم میزنم معلوم است تو به پیسه میبری از خانه صحیح شد زنگ نزنی من میرم خانه مادرم اینجا برای هر چی کار بکنی هر چی خدمت هم بکنی چیست بالا میپس های دختر تا پرسان کمود دختر خدای دختر ما خیر نته. گمچ خبر ندارم او بی زبان از گمش که خداوند زبان یک تو تا زبان که دادی شمورم خداوند از روش گرفته کسی گپ زدن نمیتونه چیز گفتن نمیتونه همونجا گفتم شما کوی خط تو کت من نمیدی گفت نه تو خیلی من میرم که بیادرت نان او نداره گوش نستم ابرم از چند تا نان گرفتم بعد یک دیگ میکنم گفت من میرم خانه شو ماندم ما پس میم کلگی دمی فکر شد که با خدا غیر طلا شاپیرای زده کنه رفت طلا را جای در جای میکنه باز پس میم پوز خدا خاک میماله که ما یه چیز نگرفتیم ندیدیم برو بگو خوب کردم وقتی تو زنی سی مال تا نگاه کردن نمیتونی میگه مال توش کم سه تا دوز نگی خیاس راستی مال توش که کس دوز نگی خیاس راستی الو اینیم تو بابا بیغم باش هستی که ایران بانی میگه از راستی گرفتی بیخی تو من شرمانی از راستی من دست دوزی دارم تو خو کلا نیستی از امی کده تو را خدا قسمت میتم دم یعنی ولید پیسیت میبود طلایت میبود کدام روز ما اومدیم گرفتیم چیزی گم شده نه گم نشد خب که نشد دیگه پشت تومت نکن دیگه گمش کو تو خود نادیده من نیستی تو مرا شناسی که من دوز نیستم و تومت میکنن دروغ میگن خاک دست سر از شی کلمبو نه من خدا همی گرفتم این قصر که بیغم باش همی گرفتم اگر کس که دوزی نکنه دتی تک مدرایا در سر ریخ میزنه که کی گفت بر چی گفت باش که من برم در جانش باش که من برم ثبوت کنم سرش اون همی گرفته که میگه چی کنمش که بلایم در پس معلوم شد معلوم ای های یا الله خیر سلام علیکم سلام علیکم خوب هستی؟ خوب هستی جاری جو سلامت آمدی بخیر حالا کی هست؟ کسی نه بیا دید کسی نیست برو خانه برو تو پیش آرش جان نه خودت برو اونجا چند نشدم که بانش در خانه بایم کسی پرسی کده میایم فکر کنم که دختر فروخته باشه در خانه دوم بار باید
رنگ فامیل خود نبینه. خال مادرم خو قیدگیری نکرده سر دونه که اجازه داد مان اون خطا نشو آخه دیگه دوان آمده هیچ کارم گفت نیست برو تشویش نکن آرام هم برو پیسه برات جور یک زنگ که پس یک زنگ دیم برات پیسه میبره چی میگی تو مادر من که کم دست میگیری بچه آدم میگه پلک پای خودم برابر گلم خود دراز کنه تو یک از تو یک نگویه شیرینی خوری هم همچنان قسم میامون آمده قرار دادن ما مرغانچی خود در آمده فقط مرغا کارده سر تخم شیشته یک دفعه ایست دور نمیخورن ماینات تا آورد مادر خوب کردی سلام مادر چی سبب چیم؟ نه آشپزخانه خراب شده بود هیچ او نمی آمد خیلی چون در اونجا استاد نیست در اینجا استاد نه جور شد خب کم بندش پیدا شده بود صاف شد او جریان پیدا بود خیر بینه خیر باز کلا مشکل اگه پیدا بشه باز دوباره برمنظر سیز خیر بینه خدا جان و جور بتیتانه